صبح خیر. بابا، من صدای حمزه رو میشنوم؟ تو فقط صداشو میشنوی؟ من خودشم دارم میبینم. تو چطور صبح به این زودی بیدار شدی؟ رومیو میرسونم مهد کودک. ازدواج مفید بوده. بچه داره سر به راه میشه. آره، به نظر میاد. رومی دیگه مهد کودک نمیره. چرا؟ چون قراره توی شرکت من کار کنه و از امروز هم کارشو شروع میکنه. واقعا؟ باشه. من میرسونمتون شرکت.